این ویدیو پارت دوم از آموزش این کیف کریستالی ترنده که توی پارت قبل تا اینجا با هم دیگه بافتیم و پیش رفتیم و توی این ویدیو میخوایم با هم دیگه ادامه این آموزش و تکمیل این کیف کریستالی و زیبا رو داشته باشیم. خیلی خوب بچه‌ها، من دسته این سمت رو وصل کردم، بافتم. حالا بیاین اون سمت رو با هم دیگه ببافیم. بچه‌ها برای بافت دسته نختون رو بیارین و بچه‌ها از اینجایی که بهتون میگم شروع کنین. نگاه کنین، این مربع رو در نظر بگیریم، مربع این سمت رو، این گوشش، این خونه رو میبینین. این خونه نه خونه کناری بذارین، این خونه، این مهره لب، نختون رو رد کنین. به این شکل. حالا اینجا سه تا دونه مهره بردارین و بندازین بچه‌ها به سمت، الان یه سرنخ به سمت بافت دارین، یه سرنخ به سمت بیرونی. بندازین داخل این سم داخلیه و ببافین. خب به این شکل. اینم از اولین خونه بچه‌ها. اینجا خونه بعد رو بچه‌ها این نخ پایین رو که به سمت بافت هست رو از این خونه، این مهره میشه یه روی مهره کناری نخمون رد کنین. به این شکل اینجا دو تا دونه مهره بردارین و بندازین داخل همین نخ پایینتون و ببافین. به این شکل بچه‌ها دیدین؟ این هم از دومین خونه این قسمت. حالا میخوایم وارد یک روتین بشیم. روتینش هم به این شکله که سه تا دونه مهره برمی‌داریم، همون روتینی که هی انجام داریم میدیم تو این باب. یکیش داخل این سرنخ، یکیش داخل اون سرنخ و با سومی ببافیم. به این شکل. اینم از سومی خونه و این بافت. حالا بچه ها همین روتین رو تکرار کنین، همینجوری ببافین، بافت رو ادامه بدین. همین شکلی این قرار طول دستتون باشه. حالا ببینین چقدر دوست داریم باشه، بر اساس اون ادامه بدین تا بعد بیام بهتون بگم که چه شکلی با اون سمت وصلش کنین و ادامه کار رو برین. بچه ها من اینجا در کل این قسمت رو 16 تا خونه بافتم و الان میخوام این رو وصل کنم به اون سمت. برای این کار بچه ها یه دونه مهره بیارین در وهله اول و اینجا بچه ها ببینین من این یه دونه مهره رو میندازم داخل این نخ سمت راستم به این شکل و بعد حالا همین رو این مربع این سمت رو میبینین که ما از مربع این سمت شروع کردیم دیگه. این مربع این سمت، این گوشه، این خونه گوشه ای، این مهرش. خب نختون رو از سمت راستش رد کنین به این سمت بکشین به این شکل و حالا یه دونه مهره بندازین داخل یه سر نختون، فرقی نداره کدومو،
ببافیم. به این شکل. حالا اینجا ببینیم بچه ها، این نخ پایینتون که به سمت بافت هست رو، به سمت این مربع هست رو، از این مهره کناری، از این خونه رد کنید. به این شکل. حالا اینجا 2 تا دونه مهره بردارین، بندازین داخل همین نخ پایین و ببافین. به این شکل بچه ها. حالا از اینجا به بعد وارد یک روتین میشیم. به این شکل که بچه ها ببینین الان یه نخ پایین دارین به سمت دسته و یه نخ بالا به سمت خلافش. این نخ پایینیه رو از این مهره کناریش رد کنیم. و بعد 2 تا دونه مهره بیارین، بندازین داخل نخ بالا و ببافین. به این صورت. و حالا همین روتین رو هی تکرار کنین. الان نخ پایین رو از مهره کناریش رد کنین و با 2 تا دونه مهره داخل نخ بالا ببافین. همین روند رو ادامه بدین تا برسیم به این قسمت انتهایی. اینجا خونه آخر رو که با هم دیگه ببافیم. خیلی خوب بچه ها، من این ردیف رو بافتم. الان رسیدم به آخرش و یه همچین موقعیتی که رسیدین، ببینین اینجا نخ پایین رو علاوه بر مهره کناریش از این مهره هم رد میکنین. در مجموع از 2 تا مهره میبینینش این موقعیت رو میرسیم به همچین جایی که یه همچین شکل، این شکلی داره و این خونه آخرتونه. میرسیم به ابتدای تقریبا میشه گفت این مربع. به این شکل. حالا یه دونه مهره میندازین داخل یه سر نختون رو میبافین. به این شکل. حالا اینجا 2 سر نخ رو گره میزنین تا اوکی بشه. اون دستتون هم بچه ببافین. من الان میرم چیکار کنم؟ میرم یکی از سمت‌های این ور رو وصل کنم و بعد به شما بگم که چجوری وصل کنین و این ساختار کیف شکل رو به کیفتون بدین. خب بچه همونجوری که میبینین من اون سمت رو وصل کردم، میبینین به این شکل. و حالا میخوام با هم دیگه اون سمت رو وصل کنیم. بچه ببینین اینجا یکم سخت نشون دادنش و من تمام تلاشمو میکنم. ببینین این دستتون رو در نظر بگیرین، این خونش رو میبینین و اون یکی دستم دوباره دقیقا همین خونش. خب کلا این گوشه رو میبینین این همچین شکلی واسه من داره. در وهله اول ما میخوایم این 2 تا تیکه از دسته رو وصل کنیم به هم و بعد نگاه کنین این گوشه ها رو به هم وصل کنیم. حالا بزنین اولش رو بریم. خب از اینجای دسته، از این خونه، این مهره نختون رو رد کنین. دو تا دونه مهره بردارین، یکیشو داخل اون سرنخ، یکیشو داخل این سرنخ بندازین. به این شکل. و حالا سومین خونه رو از
اون سمت کمک میگیریم که بهتون همون اول نشون دادم. نگاه کنین، اون یکی دستتون رو بیارین دقیقا قرینه همون خونه، همون مهره شروع، اون سمت. نگاه کنین اینجا نخ سمت راست و از سمت راستش و نخ سمت چپ و از سمت چپ همین مهره رد کنیم. همسر و بکشیم. میبینین بچه ها به این شکل این دو قسمت به هم وصل شده. خب حالا بچه ها ببینین، خورده واقعا نمیدونم چجوری بهتون نشون بدم. این دوتا دسته که این شکلی هن، نگاه کنین این دوتا دستمونه و الان نخمون توی همچین موقعیتیه. خب توی این خونه که الان این دوتا مهرش جدیده، این مهره اینجا. حالا همین دو سرنخ رو باید انتقال بدین به این مهره از این خونه کناری اینجا، این مهره. خب بچه ها به این شکل. الان اینجا میخوام یک ردیف 3 تا خونه‌ای ببافم. واسه بافت خونه اول 3 تا دونه مهره بردارین و بندازین داخل این نخ سمت راست و ببافین. بچه اگه سایز کیفتون رو بزرگتر یا کوچیک‌تر نکردین تا اینجا یک شکل کارمون. حالا تا جایی که بتونم بهتون میگم که چه شکلی واسه بچه‌ای که سایز کیفاشون متفاوته اجرا کنن. خب این اولین خونه. خونه بعد رو این نخ پایینو که به سمت بافت هست از این مهره کناریش رد کنین. دو تا دونه مهره بردارین بندازین داخل نخ بالا و ببافین. این دومین خونه. خونه آخر از این تیکه رو دوباره نخ پایین رو از مهره کناریش رد میکنین. دو تا دونه مهرتون رو میندازین داخل همین نخ پایین و میبافین. خیلی خوب بچه ها، الان اینجا ما این دو تیکه رو در وهله اول دو تا تیکه دسته رو به هم وصل کردیم از کنار و بعد 3 تا خونه با همین ترتیبی که الان بهتون نشون دادم بافتیم.
و حالا بچه اینجا این کناره رو در نظر بگیریم. نگاه کنین من 2 تا تیکه تیز اینجوری دارم، پایین دارم. حالا این ابتداشم که این 3 تا خونه‌ایه که الان جدید بافتیم. خب اینجا ما قراره در طی 2 مرحله این گوشه رو اوکی کنیم. ببینین در نظر فرض کنین که اینجا من چجوری آخه نشونتون بدم. فرض کنین اینجا واسه یه بچه‌ای که سایزشون متفاوته دارم اینقدر تلاش میکنم. ببینین فرض کنین اینجا الان این 3 تا خونه رو میبینین. این وسطی است، خونه وسطی است، این راستی، این چپیه. ما الان از این راستی شروع میکنیم یه سری کار رو انجام میدیم تا پایین و بعد که اون قسمت تموم شد میایم از این چپیه شروع میکنیم یه سری کار رو انجام دادن و این اتصال اتفاق میفته. حالا من چون کیفم کوچولوه مراحلش کمتره. شما هر چقدر کیفتون رو بزرگتر بافته باشین این مراحل واسه شما بیشتره، ولی چی بهش میگن کلیاتش به همین شکله که بهتون گفتم. وسط این چپ و راست و اینا رو که میکنین و ادامه میدین. حالا از قسمت سمت راست من میخوام همونجوری که نخم الان داخلش هست ادامه بدم، به این صورت که الان همین شکلی جلوی خودتون قرار بدین بافت رو به این شکل و الان اینجا 3 تا دونه مهره برداریم و بندازیم داخل این نخ سمت چپ. ببینین از این مهره سمت راست داریم شروع می‌کنیم، نخ مهره‌مون انداختیم داخل نخ سمت چپ رو می‌خوایم ببافیم. این تضادش رو در نظر بگیریم. حالا بکشیم. به این شکل. حالا اینجا ببینین دوباره اینو جلوی خودتون قرار بدین. اولین تیزی که بعد از این خونه اینجا میبینین کدومه؟ این. میبینین این زده بیرون. پس ما قراره الان این رو به این خونه این مهره وصل کنیم. این اولین خونه است، این دومی خونه. 2 تا خونه دیگه میبافیم با همون روتینه همیشگی این کیفمون. یکی اینور یکی اونور با سومی میبافیم تا بعد با یه خونه وصلشیم به اون سمت. خب بچه ها همینجوری که میبینین من 2 تا دونه خونه دیگه هم رو بافتم. حالا میخوام وصلشم به اون خونه‌ای که نشونتون دادم، این مهرهش. 2 تا دونه مهره برمیدارم، یکیش رو داخل این سرنخ یکیش داخل اون سرنخ میندازم به این شکل و حالا هر 2 سرنخ رو از چپ و راست وارد این مهره‌ای که نشونتون دادم میکنم. به این شکل. حالا بچه‌ها نگاه کنین این 2 تا مهره‌ای بود که ما اضافه کردیم. الان ما توی خونه‌ای هستیم که این 2 تا مهره جدیده. الان 2 سرنخ رو برگردین داخل همین خونه. این مهرهش، این مهره جدیده که به سمت فضای خالی کارتون هست. الان ببینید اون سمت کیف داریم، اون سمت فضای بازه. خب حالا اینجا بچه‌ها باید چیکار کنین؟ اینجا که انتقال نخرتون رو دادین میایم پایین میگردین دنبال اولین تیزی که بهش میرسین که واسه من این هست. میبینین؟ اینه. من الان باید اینجا دوباره یه ردیف 5 تایی بین این و این خونه این مهرهش تشکیل بدم. پس 2 تا دونه دیگه خونه میبافم به این شکل و حالا با 2 تا دونه مهره وصل میشم به اون مهره و خونه مورد نظرم و اینم از اون تیزی مورد نظر. نخام و رد.
به این شکل این تیکه از بافتمونم تکمیل شد. بذارید من یه نشونتون بدم چه اتفاقی افتاده. این اون 3 تا خونتون بود که از این مهره راست شروع کردین و الان به این شکل اینجا رو بافتیم. خب بچه اینجا باید خودتون تشخیص بدین. واقعا نمیدونم چجوری بهتون بگم اگه کیفتون سایزش متفاوته، که الان ببینید اگه حتی یه سایز دیگه هم از کیف من بزرگتر بافته باشین، کوچیک‌تر که واقعا دیگه هیچ به درد نمیخوره، کوچیک‌تر از این اصلا نبافین. ولی اگه بزرگتر باشین هم بازم دقیقاً روتینتون به همین شکله، فقط الان فرقش توی قسمت بعدیه. الان بهتون میگم. حالا اینجا من 2 سرنخم رو گره میزنم تا بریم سراغ قسمت دوم از این کناره. خب حالا من نخم رو گره زدم و اضافیش رو بریدم. الان واسه ادامه دوباره برگردین اون بالا. اون قسمت دسته هاتون، اون 3 تا خونه که بهتون گفتم ما از راست شروع کردیم، خونه سمت راستش، حالا میایم از خونه سمت چپش این مهرش نخمون رو میندازیم تا شروع کنیم به ادامه بافت. خب حالا اینجا یه دونه خونه میبافیم. به چه شکل؟ الان ما اومدیم داخل خونه سمت چپ، پس 3 تا دونه مهرمون رو میندازیم داخل نخ سمت راست و میبافیم. خب و حالا بچه ها ببینین در راستای همین مهره‌ای که نختون الان داخلش هست، میبینین این یه بند کنارش رو میبینین. خب این بند از این پایین وصل به این خونه. این خونه نه، خونه کناری اول، دوم و سوم. این خونه این مهرش. بچه هایی که بعدن وصل میبینیم، بچه هایی که سایز کیفشون بزرگتره احتمالاً اینجا بیان، یعنی از اینجا شروع کنن بیان به سمت پایین یه تیزی پیدا میکنن مثل قسمت های قبلی بافتمون. اونا به اون تیزیه وصلن. ولی بچه هایی که مثل من سایز کیفشونه یه همچین شکلی باید خونه رو پیدا کنن و اتصال رو انجام بدن. شما احتمالا یه تیزی دارین بچه هایی که بزرگترن و بعد مثل الان این مرحله رو برین. این آخرین مرحله واسه اتصال قسمت سمت چپتونه. خب حالا وصل میشم به همون مهره و خونه‌ای که شمردیم. خب بچه من اینجا اشتباه کردم، نه مستقیم وصل میشدم. الان یه خونه، نه 2 تا خونه دیگه باید ببافم علاوه بر این خونه‌ای که الان بافتیم هم اول. 2 تا دونه خونه دیگه من میبافم. خب این از دومی خونه و حالا سومی خونه جدیدی که میبافیم رو وصل میکنیم به همون خونه و مهره‌ای که بهتون گفتم. به این شکل. و اینجا هم ردیف 5 تاییمون تشکیل شد. حالا 2 سرنخ رو من برسونین و گره بزنین. بچه ها اونایی که سایز کیفشون بزرگتر منه، این قسمت چپ رو هم که میخواین شروع کنیم بافتن دقیقا مثل شروعش مثل قسمت سمت راسته. خب فقط پایانش این شکلیه که بهتون گفتم. یعنی وقتی که
میرسین به آخرین تیزیتون، شما که بزرگترین میرسین به آخرین تیزیتون بس میشین. وقتی میخواین از اون تیزی دیگه نمیدونین چی کار کنین، از اون تیزی دقیقا به همین شکل این قسمت آخر من وصل شین. یعنی باید ببافین و وصل شین به یه همچین موقعیتی که الان من وصل شدم. یکم باش ور برین میتونین. خیلی خب بچه‌ها، اینم از این آموزش. امیدوارم که از این آموزش لذت برده باشید. که از این آموزش لذت بردین لطفاً ویدیو رو لایک کنین، کامنت بذارین تا منم انرژی بیشتری بگیرم، ویدیو بیشتری دیده بشه و منم با انرژی بیشتری ویدیوهای بیشتر بالاتری واسهتون بذارم. اگه از این آموزش لذت بردی احتمالاً از این دو تا ویدیو هم که میاد روی صفحه لذت میبری. و اینکه تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.